کسی رو نمیشناسم که این ذوق رو و این شیوه پژوهندگی رو ادامه داده باشه و این راه رو به اون نقطه نهایت رسونده باشه، به طوری که نسل حاضر مثلا پسر من نمیدونم که هر تا کی ممکن است که موسیقی مملکتش نشناسه. کاملا سنت موسیقی ایرانی رو حفظ کرده و ابتکاراتی که در موسیقی چه از لحاظ طرز اجرا، چه از لحاظ آرشیو و تکنیک به کار برده در زمینه پیشرفت طبیعی موسیقی و نگهداری سنت موسیقی بوده. به کلی سازها وارد بود و حتی سازهای دیگر هم تدریس میکرد. مخالف بود با اینکه موسیقی اصیل ایرانی بیاد با ساز غربی که کالت موسیقی ایران نداره اجرا بشه. او را باید مرد چند بعدی موسیقی ملی نامید. هنر برای او در یک حوزه خلاصه نمی شد و عرصه‌ای برای کشف و تجربه بود. علاوه بر نوازندگی، در هنر نقاشی، خطاطی و ساخت آلات موسیقی تسلط کافی داشت. ابوالحسن صبا دریافت موسیقی ایرانی منحصر به همان پیش درآمد و رنگ نیست و سازهای ایرانی می توانند تأثیری عمیق‌تر را در شنونده ایجاد کنند. او تلاش کرد نواهایی که از استادان پیشین آموخته بود را با اصول موسیقی علمی منطبق کند. این گونه بود که روش صبا در نوازندگی و تعلیم موسیقی ممتاز شد. در سال 1281 در خاندانی اهل دانش و هنر کودکی زاده می شود که نامش را ابوالحسن می گذارند. پدرش کمال‌السلطنه همانند اجدادش محمود خان ملک‌الشعرا اهل شعر و موسیقی است. دکتر داروساز است و یکی از بهترین شاگردان ستار میرزا عبدالله فراهانی. کمال‌السلطنه برخلاف جو حاکم بر جامعه پسر را از آغاز با موسیقی آشنا می کند. صبا تحصیلات ابتدایی را در مدرسه علمیه می گذراند. نزد میرزا عبدالله فراهانی مشق موسیقی می بیند. برای تکمیل آموخته‌های تار و ستار به یک استاد توانمند نیاز دارد و هیچ کسی تواناتر از درویش خان نیست. صبا به قدری در کلاس‌های درویش خان پیشرفت می‌کند که به دریافت تقدیرنامه مخصوص و مدال تبرزی نائل می‌شود. هنوز 12 سال از زندگی را پشت سر نگذاشته که نزد حسین خان اسماعیل زاده به آموختن کمانچه می نشیند. ولی هنوز ویولون باقی مانده است، سازی که از یک سو همچنان در خدمت نواهای اروپایی است و از سوی دیگر زیر پنجه کمانچه کش ها به کمانچه دیگر بدل شده. بدین ترتیب است که نزد حسین هنگافرین به تعلیم ویولون می پردازد. بسیار کنم که در من علاقه مفید به موسیقی داشت، یعنی خودش هم آشنا به سازهای ایرانی بود و از کودکی یعنی 6 سالگی مرا نزد اساتید موسیقی وقت راهنمایی کرد. قبل از اینکه شروع به مشق ویولون بکنم به سازهای ایرانی از قبیل ستار، تار و سنتور و زب آشنا شدم. حتی قضی هم کمانچه زدم. بعدا اطلاعات خودم رو به ویولون انتقال دادم و تقریبا یک مکتب مخصوصی برای ویولون ایجاد شد و کتاب هایی در این خصوص نوشت و انتشار دادم. مکتبخانه دنیایی ها که بعدها مدرسه آمریکایی ها نامیده می شود، نخستین محل آشنایی صبا با موسیقی غربی است.
در این مدرسه غالباً به نواختن پیانو و یادگیری سولفژ می‌پردازد. ابوالحسن پیش از آن که سبا شود پنجه خود را با بیشتر سازهای زمان آشنا می کند. پس از طی همه این مراحل گم شده اش را پس از بازگشت استاد علی نقی وزیری از اروپا و تأسیس مدرسه عالی موسیقی پیدا می کند. تعلیمات وزیری اثرات عمیقی در نوع نوازندگی ویولون سبا می گذارد. در تسلط سبا به ویولون همین بس که در تمام دوره تحصیل در مدرسه عالی موسیقی در زمره بهترین شاگردان به شمار می رود و در کلیه ارکسترها ویولون اول است. سبا ویولون را که سازی خارجی بود به عنوان سازی کامل در خدمت موسیقی ایران می گیرد و مکتب فعلی نوازندگی ویولون ایرانی را به وجود می آورد. در ساز سبا به خصوص محصولم ویولون هست خصوصیاتی بود که سبا ابداع کرد. چون سبا اولین سازی که زد تار بود و بعد ستار، وقتی که با ویولون آشنا شد یک مطالبی رو از ستار و تار به ویولون انتقال داد، به خصوص چهار مضراب ها که امروز از قشنگترین آرشه ها و مهیج‌ترین نوع چهار مضراب هست در موسیقی ایرانی. برگزاری کنسرتی در شهر رشت به اتفاق ارکستر مدرسه عالی موسیقی برای سبا ارمغان تازه‌ای دارد. مدیریت مدرسه موسیقی صنایع ظریفه در رشت. این مسافرت اساس زندگی هنریش را دگرگون می کند. با شنیدن نی شبانان و ترانه های روستاییان طرحی جدید برای زندگی هنری خود بنیاد می کند. برای اولین بار در تاریخ موسیقی ایران به گردآوری نواها و ترانه های محلی ایران اقدام می کند. سعی می کردم که تحقیقات واقعا دقیق و عمیقی راجع به موسیقی ایلیاتی و شهرستان های ایران به عمل بیاورن و بی نهایت برای او جالب بود. از دورترین نقاط مملکت، از جنوبی ترین تا شمالی ترین نقطه ها، دهات دور و محجور میرفت و گوشه های موسیقی ایرانی رو جمع آورید. من خوب به خاطر دارم که چند تیکه از موسیقی که سبا از آهنگ های محلی گیلان و گیلک گرفته در موسیقی اصلی خود ما گنجونده که بی نهایت مطلوب و جالب بوده. بعد از 2.5 سال که از عمر مدرسه صنایع ظریفه رشت می گذرد، بر اثر ناسازگار بودن آب و هوا دچار روماتیسم می شود. بازگشت از رشت در زندگی سبا دورانی تازه را رقم می زند. با منتخب اسفندیاری ازدواج می کند. منتخب پسر عمویی دارد که بعدها پدر شعر نوی ایران لقب می گیرد، نیما یوشیج. سبا نقاشی با ناخن را از نیما یوشیج می آموزد. استعداد سبا در هنر و عشقش به آموختن حد و مرزی نمی شناسد. خطاطی ایرانی هنر دیگری است که سبا در آن می درخشد، به ویژه خط شکسته نستعلیق که نمونه های زیبای آن را پشت اغلب آثار و کتاب هایش می توان دید. نوبت تجربه در نقاشی می رسد و نزد محمد قفاری ملقب به کمال الملک می رود و در ردیف بهترین شاگردانش قرار می گیرد. سبا نخستین کلاس موسیقی مستقل خود را در تهران و در خیابان ظهیرالاسلام تأسیس می کند. بسیاری از نوازندگان ورزیده که آوازه بسیار و گاه بیشتر از استاد پیدا کردند، نوازندگی را از مکتب سبا آغاز کردند.
استاد در فن احساس‌سازی بعد از مرگ شما اطلاع پیدا کردم که وارد بودن، اضافه بر این در بودن خودشون هم ستاری ساخته بودن که معرف خیلی ظریف و دقیق ساخته بودن به من نشون دادن. ولی برای ویولون سازی پنهان کردن از من، حالا چه دلیلی داشت نمیدونم. پس از مرگشون که من سازاشون رو جمع‌آوری میکردم برای موزه و اینا، متوجه شدم که صفحه نیمه کاره و دسته ویولون نیمه کاره و این چیزا در تو انبارشون اینا پیدا شد. در سال 1329 نشان درجه اول هنر از سوی وزارت فرهنگ به سبا اهدا می شود و در 27 آبان 1333 سفارت لهستان در تهران مدال طلای نیمرخ شوپن را به سبا تقدیم می کند. سبا تا روزهای پایانی حیاتش تدریس می کند، تمام شبها در آرامش ویولون می زند و بر روی هر چیزی نوت می نویسد، از پاکت سیگار گرفته تا جعبه شیرینی. سبا با تو چه گفتند که خاموش شدی، چه شرابی به تو دادند که مدهوش شدی، به چه دستی زدی آن ساز شبانگاهی را که خود از رقت آن بی خود و بیهوش شدی. تا ابد خاطر ما خونی و رنگین از توست، تو هم آمیخته با خون سیاهوش شدی.